این شعر زیبا در وصف مرد قهرمان، افتخار ملت درایم، شخصیت والا مقام، پهلوان صاحب عبدالقیوم، مرد تاریخ، مرد روزگار. پهلوان عبدالقیوم شخصی بود که با وجودش ملت درایم فخر و افتخار می‌کردند. شعر هم به فرمایش رئیس نسیم جان کریمی. زاده نسل خراسان در بدخشان بودی تو، زاده نسل خراسان در بدخشان بودی تو، رهبر دلسوز و همدرد یتیمان بودی تو. آهی حسرت میکشد ملت به خلق نیکتان، آهی حسرت میکشد ملت به خلق نیکتان. یک امید بر زخم قلب بینوایان بودی تو. قربان نامت شوم ای پهلوان عبدالقیوم، دائما جام شهادت را به ارمان بودی تو. همه اقوام محزون از هجر تو ای مردی دلیر، افتخاری همه اقوام و همه یاران بودی تو. نام زیبایت بود پهلوان عبدالقیوم، مرد عفیف، بلبل شوریده در باغ و بستان بودی تو. توصیف حفیظی در شأن تو مشتی از خروار است، مرد میدان، مرد با تقوا و خوش الحان بودی تو. مرد میدان، مرد با تقوا و خوش الحان بودی تو.